امروز مصادف است با 28 مرداد، روزی که استعمار در اتحاد با ارتجاع آخوندی دولت ملی دکتر محمد مصدق رو سرنگون کردن. قصد داریم کمی به این مطلب بپردازیم و ببینیم که بر اساس چه اسناد و فاکت‌های موثق و معتبری این موضوع مطرح میشه و این ادعا مورد بررسی قرار بگیره. به خاطر همین همراه هستیم با آقای حسین پارسا. های پارسا، سلام میکنم به شما، ازتون تشکر میکنم که دعوت ما رو امروز پذیرفتین و در استودیو همراه ما هستین. به عنوان سال اول میخواستم کمی در مورد اونچه که از همدستی ارتجاع و استعمار و ایفای نقش اونها در سرنگون کردن دولت دکتر محمد مصدق صحبت میکنیم برامون توضیح بدید. اگه بخوام بگم 28 مرداد سال 1332 کودتای ارتجایی و استعماری علیه دکتر محمد مصدق با کمک شیخهای درباری و عوامل این آخوندها، به طور خاص آخوند کاشانی، انجام گرفت. در اون زمان یکی از عوامل سیاه مبلغ 10,000 دلار به کاشانی به اصطلاح پول داد که اون بتونه با اوباشی مثل طیب و بقیه موضوعایی که اون زمان عجیر شدن یک کودتای ضد ملی رو ترتیب بده و به این ترتیب بود که شاه تونست 25 سال دیکتاتوری خودش رو در ایران اعمال کنه و نهایتاً این دیکتاتوری رو به ولیعهد واقعی خودش که همون خمینی ورثه کاشانی است تحویل داد. علتش هم این بود که کودتای 28 مرداد که علیه دکتر مصدق شد، تمام احزاب سیاسی اون زمان برچیده شدن، به جز شبکه آخوندی همه رو به زندان انداختن یا اعدام کردن. از جمله از گروه هایی که اون زمان بود حزب توده بود که دست به خیانت زد و در لجنزار خیانت با شاه جنایتکار همراه شد و دفن شد. به همین دلیل بود که شاه هم تونست با ساواک و ارتش دست نشانده‌ای که اون زمان تشکیل داده بود مسیر اختناق و شکنجه رو وابستگی رو پیش ببره و در نهایت که در مقابل خشم مردم سرنگون شد، چون فقط آخوندها طی این سالا تونسته بودند فرصت داشتند در قدرت حاکم شدند و شاه حکومت رو به آخوندها تحویل داد. و باید اشاره کنم در این سالا نیروهای انقلابی مثل مجاهدین و فدائیان که تن به تسلیم نداده بودند دست به سلاح برده بودند و با شاه و دیکتاتوریش جنگیدند، ولی اون چی که در صحنه بود آخوندها بودند که به حاکمیت بعد از این دیکتاتوری رسیدن و به این ترتیب این خیانت منجر به استمرار به توسط آخوندها شد. بله آقای پارسا، از یک همدستی همیشه وقتی در مورد کودتای 28 مرداد صحبت میشه، از یک همدستی هم در کنار اون صحبت میشه در بین همین هم ارتجاع استعمار و آخوندها و دربار و شاه، که الان هم شما بخشیشو گفتین، ولی میخواستم ببینم که چه ارتباطی اساسا بین اونها وجود داشت. بیشترم منظورم وجود اسناد و مدارکی هست که آیا این موضوع رو ثابت بکنه یا خیر. دقیقا یک مثلث شومی تو این کودتا نقش فعالی داشت. آخوندهای مرتجع که ایلیتوار همین خمینی بودند تو این کودتا علیه مصدق با شاه و دربارش همکار بودند و این مسئله به کسی الان پوشیده نیست. کاشانی اون زمان توی روزنامه کیهان شهریور 32 رسما گفت که اون چه که به مصدق رفته عدل خدایی است، یعنی تمام کارهایی که کرد با یک فتوای این چنینی مشروع کرد. بعدش هم که خمینی دیدیم که جاپای کاشانی پا گذاشت و علیه مصدق بعد از انقلاب ضد سلطنتی گفت سیلی خوردن مصدق تو کودتای 28 مرداد شکر باید بشه و دقیقاً این نشون میداد که شراکت استعمار، یعنی آمریکا و انگلیس در کودتای 28 مرداد هم با اینها خیلی روشن بود. اسنادی الان منتشر شده توسط خود آمریکا این مسئله رو خیلی واضح روشن میکنه.
انگلستان از طرفی نقش فعالی در شکل دهی این کودتا و اجراش علیه دکتر مصدق به اصطلاح نقش فعالی داشت، که همین اخیراً 4 روز پیش دیوید اوین وزیر خارجه سابق انگلستان اومده اعلام کرده که باید انگلیس نقش تاثیرگذارش تو کودتای 28 مرداد علیه مصدق اذعان کنه. یعنی به روزنامه گاردین گفته این موضوع رو که باید انگلیس با پذیرش این خیانت و این توطئه علیه دکتر مصدق اعتبار انگلستان رو به اصطلاح بازیابی کنه. البته رسانه‌های مختلف، سازمان‌های جاسوسی غربی از جمله آمریکا و انگلیس در کودتای 28 مرداد اشاره کردن که نقش کلیدی داشتن. از جمله همین دیوید اوین که اشاره می‌کنم در زمان سرنگونی شاه وزیر خارجه انگلستان بود. از جمله نکاتی که میگه به قدرت رسیدن مله‌ها رو ویرانگر بعد از حکومت شاه در موضع در وضعیت حقوق بشر اظهار می‌کنه. و همچنین در ادامه اظهار میکنه که نقش استعمار در کنار ارتجا و تثبیت شاه به مدت 25 سال چطوری بوده و اینا را کاملا روشن اشاره میکنه. و همچنین اشاره کردم اسنادی که آمریکا منتشر کرده و اخیرا روش تاکید شده، استعمار در جریان کودتای 28 مرداد کاملا جلو دموکراسی ایران ایستاد و این مسئله الان امروز میبینیم همچنان در حکومت آخوندها ادامه داره و اسمش سیاست مماشاته، که ما به خوبی شاهد کارکردهای این موضوع در مقابل آزادی‌ها در ایران هستیم که چطوری پیش میره. بله آقای پارسا، در مورد همین کودتا چند وقت پیش این بچه شاه هم یه اظهار نظری کرده بود و گفته بود که در اون روز، یعنی در 28 مرداد، کودتایی صورت نگرفت چون کودتا از بالا انجام میشه، در حالی که روز 28 مرداد کودتا علیه سرنگونی دولت دکتر مصدق از پایین انجام شده بود. نظرتون چیه؟ بله، باید بگم که واقعا جای تعجب نیست، چون بچه شام همونطور که رئیس 6 کلاسه الان حاکمیت داره، اونم یک آدم بی سوادی است که یک دیپلم اجباری گرفته و اون زمان یک مدرک خلبانی که بدون دانشکده افسری گرفته، ازش هیچ بعید نیست این حرفا رو بزنه. ولی باید در مقابل بی سوادیش بگم که حداقل از عمش اشرف پهلوی شنیده که چجوری اشرف پهلوی خودش در کودتای نظامی علیه مصدق نقش داشته. در پاریس ماموران جاسوسی آمریکا و انگلیس میرن سراغش در یک خونه مخفی، مدارکی را به اون میدن که به شاه برسونه. یا خود به اصطلاح زن پدر همین بچه شاه سریا گفته که پاکت دستورات کودتا رو اشرف پهلوی از آمریکا یا انگلیس یا گرفت و آورد تو کاخ به شاه داد. و این مسئله چیز پوشیده نیستش. و یا قطعا بچه شاه از پادو سابق به اصطلاح شاه همین اردشیر ظاهری حتما شنیده که پولی که سرویس های خارجی برای کودتا هزینه کردن چقدر بوده. سهم کاشانی را حتما شنیده، سهم آیت الشیطان بهبهانی را شنیده که با $10,000 اوباش رو بسیج کردن. و یا همین اسناد وزارت خارجه آمریکا که مدت قبل، یعنی پس از دهه ها از طبقه‌بندی در اومد و کروکی های کودتای 28 مرداد نشون داد که اوباش کاشانی، شبان بیمخا، هر کدومش در کدوم منطقه تهران باید وارد کودتا می شدن، کجا را آتش می زدن. و یا آخرین کتابی که خود پدر این بچه شاه به اسم پاسخ به تاریخ منتشر کرد، حتما اگه خونده باشه، کودتای به اصطلاح مرداد 32 پس از این بود که آمریکا و انگلیس اطمینان حاصل کردن که به اصطلاح وضعیت چجوری میشه و وارد این معامله شدن. بچه شاه همچنین باید بهش بگم که از کودتای 28 مرداد درس بگیره و الان دنبال سفید سازی این کودتای ننگین نباشه که علیه مصدق انجام شد. این کودتایی بود که بر علیه مجاهدین و انقلابیون انجام شد و حقوق بشر رو سر برید و الان همچنان توسط آخوندها این وضعیت ادامه داره. بله. آقای پارسا، اجازه بدیم برگردیم یک سوالی بکنیم از سمت اون سمت، یعنی دولت دکتر محمد مصدق. به نظرتون چرا
از دولت ایشون به عنوان تنها دولت ملی ایران تا موقع نام میبرند. بله، دوست مصدق اولش که سر کار اومد، اولین شرط که برای حکومت خودش گذاشت خلعیت بود. این حتی تو شورای امنیت سازمان ملل اون زمان برد و به همین ترتیب بود که صنعت نفت ایرانو ملی کرد. دست استعمار اون زمان که یک حرکت خیلی بزرگی بود از ثروت مردم ایران قطع کرد و این تأثیرش تو منطقه خاورمیانه به طور جدی بود، به طوری که خود مصدق اعلام میکنه تنها گناه بسیار بزرگش اینه که صنعت نفت ملی کرده و دست استعمار رو کوتاه کرده و اعمال نفوذ سیاسی اقتصادی امپراتوری بزرگ جهان در اون روزگار رو از این مملکت برچیده و این اصلی ترین اتهام خودش میدونه. بله، سوال آخرم در مورد وضعیت کنونی میهنمون هست. میخواستم بپرسم که به نظرتون با توجه به شرایطی که الان در ایران حاکم هست، چه درسی میشه از وقایع این کودتا و مسیری که طی شد تا این کودتا صورت گرفت، منظورم از همدستی شاه، شیخ و استعمار هست، چه درسی میشه ازش گرفت و شما چشمنداز پیش رو رو چه میبینید؟ بله، الان 70 سال از این کودتا گذشته، ولی یک جبهه بین مردم و مقاومت با ضد خلق یعنی همون شاه شیخ وجود داشته که مدار این جنگ بر سر آزادی ها بوده. الان آخونده ها هم در ادامه همون مسیر شاه به جنایت خودشون در اتحاد با همین بچه شاه دارن ادامه میدن، ولی مردم ما الان تو این جامعه انفجاری با یک سازمان، بازی از سازمان و مقاومت سازمان یافته از جمله کانونهای شورشی با یک آلترناتیو دموکراتیک در یک مسیر اصولی و درست دنبال نشاه نشیخ هستند. در واقع این ادامه همین مسیر و همان میراث و حرکت تاریخی دکتر مصدق هستش که با یک مقاومت سازمان یافته و سراسری و با آتش و قهر انقلابی مردم میخوان راه پیشوای نهضت آزادی رو باز کنن و در یک مدار جدیدی این رژیم رو سرنگون کنن. امروز فرزندان راستین دکتر مصدق هستند که با اعتبار یک آلترناتیو مردمی و انقلابی میخوان بساط یک قرن شاه شیخ بر بچینن و به همین دلیل از امروز شعار میدن مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. بله. و به این ترتیب هستش که میتونن جمهوری دموکراتیک و مردمی رو به حاکمیت برسونن و بساط شاه شیخ رو بر بچینن. بله، بسیار عالی آقای پارسا، ازتون تشکر میکنم به خاطر حضورتون در برنامه امروز ما و توضیحاتی که دادید. من هم تشکر میکنم که این فرصت به من دادین. خیلی ممنون از شما. خدا نگهدار.